المني بعيد جمع بابي لا يخالف رسول الله. حاجة خیلی متشکرم. خدا خیر بده. زنده باشید. شما و مقام صبر شما به مخالف خود اجازه میدهی. ما مظلوم واقع شدیم. بعضی از اهل سنت خرن نمیگذارن این مسائل به زبان برده شود، قطعی عشقی فشار بدهند. به خدا ما قبل از هر وضوعی ولایت میورزیم. برای تن گفتن این نامزها برای مولای خود اصلا گریه نمی کنند و اجازه نمیدهند. اون حاشمی پوفیوزم اعلام جشن کرده روز 9 ربیع و یک دروغی به رسول خدا بستن که این